زیاد کنه میریزه ها یه تو میخوام من بیام همینو با هم بکنم ولی یه چیزی یه دونه دارم و قاشق یه دونه دارم دیگه ندارم قاشق بهم بده روی چنگال بیارم. سلام یه روز پاییزی قشنگ اومدیم به یه جنگل پاییزی، یه دریاچه بکر زیبا و وهم‌آلود. خیلی خوبه. تا آخر ویدیو با من همراه باشید و ببینید که چه زیبایی هایی رو میخوایم ببینیم. عملیات پختن املت تو سراش بست داره یکی از سراش آتشبان هست عکاسی میکنه یه برف. اولین برف امسال رو دیدیم در چه علندان. زیبایی مطلق. هوا گرم میشه. هوا گرم میشه اینجا اینجوری میشه. ما موندیم تو این هوا، اول بارون شد بعد تبدیل به برف شده. الان خیلی جذابه. تیم جنگی ما در شرایط سخت چه میکنه؟ سلام الیا مثل رونالدینیو سلام میکنه اون باید نگاه میکنه عشق داداشی ها یه کسی که نیومدن خالی کویر علنگا
میتونی صحبت کنی. ببین الان من این کاوه آهنگر میمونم. ایران زیبای من. اینجا صبح پاییز بود، الان زمستون شدش. برف همه جا رو گرفته. من دستشم رو دختم من میگرفتی یه ریشه یه لوکیشن های زیبا اینجا. زیبایی مطلق که میگن اینجاست، همه چیزش قشنگه. بارون برف باتیه، صدای بارون قشنگه، برفش قشنگه، برگا قشنگه، دریاچه قشنگه، درختای توی دریاچه قشنگه.
قیافه منو نگاه کن. یه دونه اسما بگی. شما حرفه‌ای تر بگیرید. این مؤدبانه رو. مسئولی دیگه ازش بیا اینو بپوش تو برو بپوش نه برای سور میکنه سور نمیشه داداش همین اولش برو باید فرش هم بخواد سوره نفرشو بگیرنده از این بیاد کسی کافیه